تو فقط منو میشناسی حاله. مطمئنم. وقتی خودتون گفتین هیچ نسبتی با شما نداره، بس به شما ربطی نداره که کجا میخواد بره. اگه همسر من نمیتونه اینجا بمونه، پس منم نمیتونم بمونم. اگه خواستیم بریم هر دومون با هم میریم. با من حرف بزن. به من نگاه کن حاله. حاله حمزه پشتته. تو فقط به من فکر کن، همینو بس.